با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، با یه برنامه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب خیلی ممنونم و سپاسگزارم از همه لطف و محبت شما که مرتب با پیام ها و کامنت ها در سوشال میدیا و یوتیوب و ایمیل و جاهای مختلف برای بنده میفرستین و خوشحالم از اینکه تونستم با کمک تلویزیون ایران فردا این همه برنامه برای شما تهیه بکنم. واقعا این همونجوری که قبلا این بار اشاره کردم برای من یه دانشگاه که چه عرض کنم خیلی بیشتر از یه دانشگاه بود. اینقدر بنده برای این برنامه مطالعه میکنم، آمادگی کسب میکنم که تمام سعیم اینه که شما بهترین اطلاعات و تکنیک های روز استاندارد دنیا را دریافت کنید و خوشبختانه برنامه های خیلی خوبی شده. حتی از کشورهای استرالیا و کانادا و همکاران مختلف فیزیوتراپیست برای من پیام میدن، میگن کاش این برنامه‌هات انگلیسی بود که ما هم میتونستیم ببینیم، که متاسفانه به خاطر شرایط سخت و غیره و دست تنهایی که هستم فرصت و شرایط اینه که اینا را ترجمه بکنیم یا ساب تایتل بکنیم و نداریم. در برنامه پیش هم اشاره کردم بنده متد منوال و تمرین رو با هم کمباین کردم و تقریبا برای تمام بیمارها متد منوال و تمرین همزمان استفاده میکنم که نتایج خیلی خوبی را برای همه بیماری ها میتونیم داشته باشیم، که هدف این برنامه هم همینه که آگاهی بدیم به شما عزیزان از متدهای جدید فیزیوتراپی در دنیا. خب امروز با کمک اما خانم میخوام برای شما در رابطه با دویدن حرف بزنیم. هرچند 4-5 سال پیش برنامه در رابطه با دو داشتیم، ولی از اونجایی که ورزش خیلی خوبیه، در واقع مادر همه ورزش هاست که میتونه تأثیرات خیلی خوبی برای تمام بدن داشته باشه، امروز میخوایم ببینیم که فواید دویدن چیه، چه مشکلاتی میتونه برای بدن به وجود بیاره و چگونه میتونیم اونو با مدیریت درست دویدن بتونیم پیشگیری بکنیم از آسیب ها و مشکلات ثانوی. خب خوشبختانه بنده در رابطه با دو تجارب خیلی زیادی داشتم. خودم زیاد اهل دو نیستم از شما چه پنهون، ولی یه جورایی سیستم ایروبیک و تمرین ایروبیک به اندازه کافی انجام میدم. به هر فرض شما اگه یه ساعت تمرین های جیم رو بدون استراحت پشت سر هم انجام بدین، حالا چه ثبات کمر، چه شنا رفتن، چه بارفیکس و غیره و غیره، این خودش باعث میشه که یه جورایی مثل دویدن باشه. ولی خب هر کسی در ورزش به یه چیزی علاقه داره و اونو ادامه میده. خب این اما خانم هم چندین ساله که میدوه و اول از همه 2-3 تا سوال حالا انگلیسی هم هست ازشون میپرسیم در رابطه با تجارب با دو و براتون همینجا سریع خلاصش هم ترجمه میکنم که ببینیم اصلا نظرشون راجع به دو چی هست. خب اما can you please tell our viewers a little bit about your running experience? I've been running my whole life. I started off as a sprinter, then started doing sort of 400-500 meters, but sprinting was what I did most of the time. It's only a year ago that I started doing much longer distance running, and actually really love it. I love the speed of short distance, but love how a long distance run makes me feel. خب میگن که من تمام عمرم در واقع دویدم. قبلا مسافت کوتاه یا همون اسپرینت یا دو سرعت رو میرفته، که بنده هم یادمه در زمان دبیرستان در دبیرستان ابن امین مشهد یه دبیر ورزشی داشتیم به اسم آقای فخار که امیدوارم هر جا هستن شاد و تندرست باشن. منو تشویق کرد که در این مسابقه هم شرکت میکردیم. یادمه از نزدیک خونه تا مدرسه رو من با همون لباسا و کتاب مدرسه میدویدم، تمرین میکردم. بوده 6-7 کیلومتر بود که برسم به دو، و بعدا هم در استادیوم تختی مشهد 3 تا مدال 200 متر با مانع و 400 متر و 800 متر رو گرفتم که هنوزم دارم ولی نمیدونم کجان. و هر حال دو خیلی تأثیرات خیلی خوبی داره. خب اما have you had any injuries during this time? Yes, I made the mistake of starting to run sort of 20 Ks quite regularly and went out on a very icy day and ended up slipping, hurting my knee. So I have
I've had problems with my knee and my Achilles because I damaged my میگم ankle. بله که یه مدتی چون یه روز رفتم 20 کیلومتر دویدن بعد روی زمین یخی بوده افتادن و زانوش درد میکنه آکیلیش درد میکنه که بنده در جریانم و همینجا هم درمانش میکنیم. Is there any particular thing that you would like to add about running? Any recommendation, any advice? Just everyone should try it because it doesn't همه باید matter انجام بدن. how old خوبی هم or هست. how old or unfit you are. Even running 1K will make you feel really good. Great. And always stretch afterwards, before and after. میگه همه بایستی ترای کنن یه بار بدوین حتی اگه نمیتونن حداقل 1 کیلومتر رو بدوین تاثیراتشو داره و همیشه آخر کارم کششی رو انجام بدین که here you learn about the stretching, am I right? Absolutely, yes. ما در واقع به خاطر آسیب زانوش اومد پیش ما دفعه اول you came for knee injuries and now we've been together for a long time. Anyway, thank you very much for your cooperation. I really appreciate all the effort and assistance that you've been doing for recording and our viewer always send thanks as well and their best regard. I am really pleased that you're helping us with this program. خب برگردیم سر موضوع دویدن و ببینیم که چجوری ما میتونیم بدنمون رو مدیریت بکنیم که هم لذت ببریم و هم از آسیب‌ها پیشگیری بکنیم. از اونجایی که بنده با صدها نفر از دونده‌های ماراتون لندن، آلمان، حتی کسانی که در اینجا هستن میرن در آمریکا و استرالیا و غیره در ماراتون شرکت میکنن، فرانسه، اسپین، خیلی از این مریض ها و کلاینت ها میان پیش بنده. خوشبختانه هم تجربه خیلی خوبی با این دونده ها کسب کردم و هم بدنهاشون رو اینقدر تونستم روشون مطالعه بکنم که تمام مشکلاتی که برای دونده ها را پیش میاد براتون میگم. ولی قبل از اون مهمترین نکته برای دویدن که ورزش خیلی خوبیه، هر کسی بایستی به قول ما حداقل یه بار امتحان بکنه، اینه که شما به پیشگیری از آسیب ها فکر بکنید. برای اینکه وقت برنامه رو نگیرم من این تکنیک های گرم کردن و سرد کردن رو به طور خلاصه در این برنامه نشون میدم که بریم برنامه های کامل گرم کردن و سرد کردن بدن رو که در سوشال میدیا و یوتیوب ما هست حتما ببینید، چرا که از خود دویدن اینا واجب تره. صدها مقاله ثابت کرده که وقتی بدنمون رو گرم بکنیم و سرد بکنیم 80% اسپورت اینجوری رو پیشگیری میکنیم، در واقع آسیب‌های ناشی از ورزش. پس به همین خاطر خیلی مهمه که به طور خلاصه الان براتون ریویو میکنم. دستا رو به کمر میذارید و از کمر شروع میکنیم میچرخونیم 30 دفعه از این ور، بعد 30 دفعه از اون ور، بعد چپ و راست میریم. اینا خیلی نکات خوبیه. بعد چرخشی الان تمام لیگامنت ها، غضروف، تاندون ها، مایچه های دور این کمر و ناحیه لگن آماده میشه و بعد هم به جلو عقب که موقع دویدن فشار یهویی زیاد بهش نیاد. بعد میریم برای زانوها. زانوها را میچرخونید خیلی نرم بدون فشار. اینا رو هر کدوم 30 دفعه، همش 2 دقیقه طول میکشه. بینندگان عزیز حتما اینا رو انجام میدید و برعکس قشنگ وزنتون میندازین روی زانو و هم میچرخونید و بعدم جلو و عقب. بعد این در واقع بارها گفتم هم مچ پا رو موبیلایز میکنه و هم ادیشنالی میتونید اینجوری بچرخونید یا از این ور بالا پایین چپ راست و چرخشی که اینا همه را بتونید خوب انجام بدید. و شونه ها میچرخونید خیلی بالا بالا بالاتر بالاتر بالاتر. آفرین. و بعد گردن به چپ و راست، چونه به چپ و راست و جلو و عقب، ساید تو ساید و جلو و عقب. آفرین. و چرخشی. در واقع این گرم کردن برای تمام ورزش ها باید انجام میدید. و دست ها ببینید این بیشتر از 2 دقیقه طول نمیکشه. من بارها زمان گرفتم و برعکس هر کدوم 30 دفعه انجام بدین. یکی هم این حالت تمرین خیلی خوبیه و اگه خواستین در این حالت قدم وای میسین مشت میزنین به چپ و راست. اینم خیلی تمرین خوبیه. turn the whole body more twist که تمام مفاصل و مایچه ها و تاندون ها الان گرم شد و آماده شد. خب that's enough, thank you. برای بالا بردن زمان و سرعت دویدن هم شما بایستی خیلی نکات رو رعایت بکنید. یکی کفش مناسبه،
که بایستی نه بزرگ باشه نه کوچک باشه. خیلی از مردم با کفش سایز اشتباه راه میرن و میدوئن و اینا که آسیب‌های جدی میتونه ایجاد بکنه. اگه امکان داره برین تو پارکی، روی چمنی یا زمین‌های نرمی بدوین که خیلی مؤثرتره و سالمتره تا روی آسفالت. و از یک طرف هم وقتی تو پارک میدوین پولوشن یا اون گازهای سمی ماشین‌ها نیست که در کنار خیابون بدوین، اونا میاد همش تنفس بکشین. یه تحقیقی همین چند سال پیش تو انگلیس انجام شد، یک دستگاه کوچکی تو شونه یکی از افراد گذاشتن و به اینا گفتن شما کنار خیابون راه برید، همین که به جاهایی که ترافیک زیاد بود میرسید، با اینکه تازه ماشینا اینجا الان همه استاندارد بالایی دارن، ولی بازم تو بدن اینا نشون میده که کلی CO2 یا دی اکسید جمع میشه. ولی 20 متر از خیابون میرفت دور، سریع اون مقدار گازهای سمی تو بدن میومد پایین. و به همین خاطر تو پارک دویدن خیلی بهتره یا تو طبیعت بیرون از شهر. پس یکی شد کفش، یکی روی چمن در حد امکان، یا تردمیل هم خیلی خوبه و نکات گرم کردنی و غیره. بعد آسیب هایی که برای بدن با وجود میان در موقع دویدن، یکی آکیلیس تندونایتیس هست که برنامه‌شو داشتیم. این تاندون آکیل اینجا التهاب پیدا میکنه. بعد خیلی شایع است تو دونده ها، بعضی وقتا انکل اسپرین پیش میاد که پا میپیچه و این لیگامنت اینجا فشار بهش میاد. مشکل بعدی که پیش میاد کامن رانرز نی، یا در واقع زیر پاتلا کشکک زانو، اون لیگامنت و تاندون دور زانو چندین نوع داریم، ولی کامن رانر نی پاتلا تندون هست که تاندون کشکک زانو که مایچه ران از روش میره و به اینجا بس میشه التهاب پیدا میکنه. بعد در بعضی از دونده ها هم چندان شایع نیست، ولی کمردرد که به خاطر فشارهایی که میاد، و کمردرد دونده هم معمولاً به خاطر کوتاهی مایچه هاست که بعضی هاشون کشش بعد از دویدن رو انجام نمیدن. وقتی که مایچه های پشت پا و یا باسن کوتاه بشه، سیستم بایومکانیک و شاغول بدن رو به هم میزنه که باعث ایجاد کمردرد و اینا میشه. یکی از نکاتی که خیلی حائز اهمیت بنده در خیلی از دونده ها دیدم، مشکلات شونه است. چون دونده ها فکر میکنن شونه کاری نکرده و پاها کار کرده موقع دویدن، معمولا به شونه ها توجهی نمیکنن. در صورتی که اگه به بدن دونده ها نگاه بکنیم، شش چون بزرگ میشه یا حالت اینجوری دارن و از اون ور کششی ها رو انجام نمیدن و از یک طرف موقع دویدن دستا، اما یکم بدو اینجا یک کوچولو ببینید، دستا همینجوری حرکت کوچک و تکراری دارن و به همین خاطر مرتب تنشن خیلی زیادی رو قسمت نایه شونه جمع میشه و با کوچکترین اینافه مرسی این مایچه پشت شونه لاتیسیموس دورسی و روتیتور کاف ها مرتب تحت فشارها تکرارهای زیادی میشن. البته آسیب دویدن به اینا آسیب وارد نمیکنه، دقت بکنید حرف منو اشتباه توجیه نکنید، ولی ساسپتیو میشن، در واقع ریسک آسیب پذیریشون میره بالا به خاطر کوتاه شدن. برای اینکه از دونده ها اگه بپرسید دست بیاره بالا، خیلیاشون مستقیم زیاد نمیتونن بیارن، تا اینجا میارن بالا به خاطر اون سیستمی که شش بزرگ میشه به جلو میره، ستون فقرات یکم فرمش رو تغییر میکنه. به هر حال باعث تمام بدن کش بیاد. بنده دهها بیمار میگم دیدم که با یک آسیب کوچولو به فشار زیاد به شونه باعث تندونایتیس شده و بعد فروزن شولدر میگیرن، چون شونه تحت فشار دائم بوده در طی سالیان سال و عدم توجه به آن. به هر حال پس آسیب های کامن در دویدن یکی آکیلیس تندونایتیس هست، یکی پاتلا تندونایتیس، یکی لو بک پین، بعضی وقتا ساکرویلاک جوینت و مینیسک خیلی محدود میتونه پیش بیاد، مگه اینکه پای زانوشو پیچ بخوره، ولی اونجور نیست که مثل فوتبال انقدر زیاد باشه. پس بایستی تمام اینا رو مدیریت بکنید. در کنارش که میدوید یه 5-6 تا تمرین خیلی خوب همیشه توصیه میکنم برای دویدن مد نظر داشته باشه. اینا رو هفته 2 دفعه میتونه انجام بدین. ببین دو ورزش خیلی خوبیه، ولی استابیلیتی به مایچه ها نمیده، استامینا و
در واقع انجورانس به بدن و مایچه ها میده، ولی ما 4 تا تمرین استابیلیتی و مقاومتی هم کار میکنیم که مایچه نه برای سایز، برای کیفیت. البته به همین خاطر وزن سنگین دونده ها نباید بزنن با بادی ویت، وزن بدن، و یا تکنیک خیلی ساده. یکی از اونها بالانس بورده که روی پا وای میسین و 2 تا 1 دقیقه اینو در برنامه مختلف نشون دادم. این یکی از بهترین تمریناست که دونده ها رو من با ماراتون ها که کار میکنم همچین پروگرامایی باشون انجام میدم. کافیه اون. مرسی. بیا پایین. یکی بعدی اسکواته که اول فرست ویتاوت ویت، اول بدون وزنه انجام میدین. عالی. برای اسکوات هم همیشه بذاریم باسن بره عقب، همینجوری که ایشون الان نشون میدن. یه 15 تا میزنید. بعد با وزنه 5 کیلو 10 کیلو زیاد وزن سنگین شما نمیخواین برای دویدن. یه 15 تا هم با وزن 5 کیلویی 10 کیلویی میزنید. خیلی خوبه. عالی. بعد یا دوباره دفعه اول رو بدون وزنه، دفعه دوم رو با وزنه لانجینگ انجام میدین که میرین فول لانجز. یس، آفرین. این 3-4 تا تمرین باعث میشه که تأثیرات خیلی خوبی داشته باشه و عالیه. یک تمرین دیگه هم که همیشه توصیه میکنم برای دویدن انجام بدین که بدنتون آمادگی خوبی داشته باشه، عرضم به حضورتون که ساید واکینگ، در واقع بغل راه رفتن و چپ و راسته. همون موقعی که میرین میدوین یه 2 دقیقه بغل راه برین یا بدوین اگه دوست دارین، و یکی هم عقب ریورس واکینگ، که تمام اینا باعث میشه مزایای خیلی خوبی به بدنتون داده بشه و پیشگیری بکنه از آسیب ها. در آخر کارم کششی ها رو انجام میدیم، استرچینگ ها رو که توصیه میکنم باز برای کامل اون همه برنامه کولینگ داون ما رو ببینید، ولی به طور مختصر اول آکیلیس استرچینگ خیلی مهمه که در حالت قدم وای میستین و الان این آکیله اینجا کش میاد و ساق پا کش میاد. یکی بعدی همسترینگه که البته اینو بغل پله هم باز میتونین انجام بدین. تایم ماسل نشون میدن ایشون. بله. یکی بعدی ماشه رانه، صاف وای میستین، قشنگ وای میستین و همه این کششی رو هم 3 دفعه انجام بدین، 3 دفعه تکرار بکنید. بعد همسترینگ رو تاچ توز میکنید، زانو صاف نگه میدارین، هول بدین عقب زانوها رو. آفرین. و 3 دفعه تکرار میکنین. that's fine, thank you. یکی بعدی پا رو میذارین این بالا و همسترینگ رو کش میارید که یه تکنیک خیلی خوبیه. 2 تا دست رو برسون، 2 تا دست. آفرین. بوست. این زانو باز صافه و الان این کش میاد، حتی باسن کش میاد. و یکی بعدی هم هیپ فلکسوراست که در این حالت وای میستین و این زانو رو به جلو و بدن به عقب. الان این مایچه هیپ فلکسور خیلی فشار میاد، کشیده میشه. و یکی بعدی هم مایچه گلوتس هست که یا باسن، یکی در حالت نشسته انجام میدین، دست رو میذارین اینجا، یکی اینو فشار میارین و یکی بعدی میرین تاش توز میکنین دوباره که الان این مایچه باسن کش میاد. و یا اگه ببخشید من اینا رو یکم سریع توضیح میدم، برنامه داره به آخر میرسه. یکی بعدی هم در این حالت نشون بده ما پاتون پاتون میذارین روی یک تختی چیزی در حد 1 متر و حالا میایم به طرف جلو. پس با این نوع مدیریت که گرم کردن، هفته 2 دفعه تمرین تقویتی که الان نشون دادیم و کششی هر دفعه، شما میتونید نه تنها پیشگیری بکنین از دو، بلکه 2 تا نوع بیشتر بکنین، سرعتشو بیشتر بکنین، مسافت رو بیشتر بکنین. و یا اگه ماراتون، که امیدوارم در کشور ما ماراتون تقریبا نداریم، در همه کشورها نه تنها سالیانه یک ماراتون اصلی خیلی بزرگ دارن که صدها هزار نفر شرکت میکنن، مثل ماراتون لندن که خیلی معروفه، بلکه در طی ماه و هفته ها هم مرتب شما میبینید که هاف ماراتون، نصف ماراتون و یا 10 کیلومتر و 15 کیلومتر و 20 کیلومتر مرتب مردم در حال دویدنن، تو خیابونا راه میریم مرتب در حال دویدنن. یکی از نکات دیگه که ما بایستی برای دویدن مورد توجه قرار بدیم اینه که بعضیا یهویی میرن، همونجوری که ایشون هم اشاره کرد، به مسافت‌های زیاد میرسونن دوشنو. برفرض 3-4 کیلومتری میدویده، یه دوستش میگه بریم 20 کیلومتر بدویم، یا میرن
من داشتم بیماری رو که هفته 5 روز در لندن میدوید، ویکند هم میرفت ولز در کوه میدوید بالا پایین. یه سری نکاتی رو ما باز توجه بکنیم که فشار بیش از حد به بدن نیاریم. خیلی تمرین خوبیه، ولی آسیب هایی هم به ما میتونه وارد بکنه که بعد یا مثلا 5 ماه 6 ماه 3 ماه نمیتونیم بدویم. به همین خاطر اگه میخواین مسافت یا سرعتتون رو زیاد بکنین، بهتره پیش یک متخصص مثل همکاران فیزیوتراپیست برید که برنامه خوبی بهتون بده. برفرض برای زیاد کردن مسافت باعث شما هم بدنتون آماده بشه، مطمئن باشیم که کوتاهی مایچه نداشته باشین، تاندونتون تحت فشار نباشه، و از همه مهمتر اگه برای ماراتونی چیزی تمرین میکنید یا میخواید مسافت زیاد بکنید، بایستی یه سری منوال تکنیک ها مثل ماساژ و اینا داشته باشین که فشار بیش از حد باعث نشه افت بکنه بدن شما. میبینید که بارها گفتم در قسمت های مختلف بایومکانیک، هر بافتی در بدن ما یه مقاومتی داره و اگه این فشار بیش از حد به بافتا از اون حد مقاومت بدن بره بالا، الان گراف هم اینجا میبینید، گرافیک اینجوری میره بالا یهو میاد پایین و اون موقع است که آسیب ایجاد میکنه و شما که میخواستی به 20 کیلومتر برسونی نمیتونی برسی بهش. و یه نکته دیگه هم که حائز اهمیته، شما بایستی هر روز ندوین، لااقل 1-2 روز استراحت به بدنتون بدین و باز بیلداپ کردن برای ماراتونی جایی پروگرام خاصی داره. برفرض 3 تا یا 4 تا دو کوتاه دارن در طی هفته، بعد در آخر هفته 2 طولانی دارن که اینا رو همه رو بایستی پیش یک مربی یا متخصص برین که بهتون بگه. واقعا ما بایستی فرهنگ زندگی سالم رو با هر طوری شده، با هر نوع ورزش و تکنیک و تمرینی بین مردم جا بندازیم. متاسفانه تبلیغات در این موارد در تلویزیون ما که اصلا نداریم، برنامه‌های تخصصی اصلا نداریم و امیدوارم که لااقل این برنامه بتونه برای شما نکات خیلی خوبی را آموزش بدیم. خب در اینجا به آخر برنامه رسیدیم. با تشکر مجدد از اما و تشکر از شما عزیزان که این برنامه را نگاه میکنید و توصیه و دستورات رو انجام میدین. تا برنامه بعد و هفته بعد همه شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.